الکل‌های تقلبی چه شکلی باعث مسمومیت، کور شدن و یا حتی مرگ میشن؟ علائم مسمومیت با الکل چیه؟ و از کجا بفهمیم علائم مسمومیت با متانول رو داریم و باید هرچه سریعتر به بیمارستان مراجعه کنیم؟ اسم من عرفانه، اینجا کانال یوتیوب مدجورنال و با یک ویدیوی دانستنی حوزه پزشکی دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. خب اول از هر چیز میخواستم یه ویدیو رو با این شروع بکنم که از اونجایی که توی کشور ما واردات الکل اتانول ممنوع هست در حوزه‌های مصرف آشامیدنی ها، به نظر من تا جایی که میتونین اول اصلا سمت این چیزا نرید، به خاطر اینکه کاملا همه الکل هایی که توی کشور ما الان به عنوان نوشیدنی داره مصرف میشه دستسازه و من اینو میتونم واقعا به جد بگم که ما چیزی به عنوان الکل حالا باتل و پلومپ اینا توی ایران نداریم. اینا همش 100% توی ایران دارن تولید میشن و اگر هم رفتید یک باتلی رو خریدید دیدید خیلی پلومپش خوبه، اوکیه و احتمال دارید که این اصله و نشستید با خیال راحت حالا مصرف کنید، مطمئن باشید که این یه گوشه‌ای توی انباری جایی تو همین کشور خودمون درست شده. الکلایی هم که حالا به صورت 1.5 لیتری عرق هایی که به فروش میرسن، اونا که اصلا دیگه تکلیفش مشخصه. چقدر طرف حواسش بوده، تقطیر چقدر وسواس داشته توی تقطیر انجام شدن و همه نکات رو رعایت کرده تا به شما الکل اتیلیک اتانول رو تحویل بده و یک وقت وارد فاز متانول که همون الکل سمیه که کشنده است نشده باشه، چقدر وسواس داشته باشه، اصلا یهو آمار کارش و روندی که طی کرده از دستش در رفته باشه و خدای نکرده الکل چوب، یعنی مثلا شما فرض کنید 100 بار از طرف گرفتید، همیشه هم اوکی بوده ولی یه بار از دستش در میره پروسه و همین یه بار کافیه که فرد رو کور و برای همیشه زندگیش رو نابود بکنه. اصلا شوخی نیست. اگه بخوام بهتون بگم که چقدر از الکل متانول باعث کور شدن میشه، باورتون نمیشه. اندازه نصف در یک بطری نوشابه مصرف متانول باعث کور شدن میشه و مصرف 1 در کامل متانول باعث مرگ میشه و متاسفانه هیچ راه برگشتی هم نداره. یعنی از وقتی که علائم میاد سمت فرد به صورت کامل این علائم پایدار میمونن. علائمی مثل حالا از دست رفتن کارکرد کلیه، در واقع مسمومیتی که باعث کور شدن شده، اینا همواره و همیشه پایدار هستن و هیچ راه برگشتی هم نداره. پس این حالا یه توصیه برادرانه بود که من به شما کردم. اما بریم سراغ این که ببینیم که الکل تقلبی چه شکلی باعث کور شدن یا مرگ میشه. ببینید الکل های تقلبی داخلشون ماده‌ای به نام متانول وجود داره. یعنی در الکل های آشامیدنی که باعث مستی و سرخوشی میشن ما اتانول رو داریم که بهش میگن الکل میوه. این الکل میوه در الکل های تقلبی وجود نداره و به جاش الکل چوب وجود داره. الکل چوب رو بهش میگیم متانول. متانول من این رو کاملا علمی به شما میگم و کلی روش تحقیق کردم و از نزدیک هم بررسی کردم خودم، هم در آزمایشگاه دانشگاه، هم مقالاتی که مطالعه کردم. ما هیچ گونه راه تشخیص متانول از اتانول رو در واقع خارج از آزمایشگاه نداریم. یعنی شما وقتی که متانول رو براتون بیارن و اتانول، در واقع من اینجوری براتون بگم که بهترین شیمیدان جهان رو شما بیارید بذارید جلوش، متانول و اتانول رو، غیر ممکنه در خارج از آزمایشگاه و بررسی های آزمایشگاهی با یه سری کارهای حالا که مد شده آتیش میزنن شعله‌شو میبینن اینا همش چرت و پرته. غیر ممکنه بهترین شیمیدان دنیا هم بتونه اتانول و متانول رو از هم تشخیص بده.
پس اولا خیالتون رو راحت کنم که تمامی این روش ها فیک هستن و صرفا حالا توی اینستاگرام و اینا برای دریافت ویو و این چیزا نشر داده میشن. یه عده‌ام حالا این روش ها رو میگن که خیال خودشون و بقیه رو راحت کنن، مثلا میگن آره این الکل اتانول بخور بره اوکیه، اینم تستشه. نه، اصلا ما همچین راهی نداریم. خب وقتی این متانول وارد بدن میشه در کبد اول تجزیه میشه و یک ماده بسیار سمی به نام فرمالدهید رو تولید میکنه که نام تجاریش رو بهش میگن فرمالین. فرمالین یکی از سمی ترین مواد شناخته شده است که در طبیعت یافت میشه، یعنی یک سم بسیار مهلک است. به نحوی که 500 میلی گرم از فرمالین که وارد خون فرد بشه از کبد کافیه که فرد رو بکشه. در حدود 200 گرم از فرمالین فرد رو به صورت قطعی و دائم العمر کور میکنه. این ماده فرمالین در عصب بینایی اپتیک نرو رسوب میکنه و کاملا در ورود و خروج سیگنال های عصبی رو در عصب بینایی متوقف میکنه و کاملا گیرنده های بینایی رو از کار میندازه و اونها رو تجزیه میکنه، میچسبه بهشون و اونها رو از بین میبره. این از عملکردی که متانول یا همون الکل چوب، الکل تقلبی در بدن ما داره. همزمان 100 میلی گرم از این ماده، ببینید چقدر مقدار ناچیزی است، کلیه ها رو از کار میندازه و باعث میشه که به صورت همواره و به صورت دائمی کلیه های فرد از کار بیفته. پس ببینید چقدر این ماده سمی و مهلک هست. این از علل و پاتولوژی الکل های تقلبی یا متانول. حالا اومدیم و ما شک کردیم یا الکل چوب خوردیم، همین متانول رو، الکل تقلبی، علائمش چیه؟ ببینید یه نکته خیلی مهمی که وجود داره در مصرف متانول این هست که زمان مراجعه شما به بیمارستان در فاصله با مصرف الکل چقدر. یعنی شما بعد از مصرف متانول هر چقدر سریعتر به بیمارستان مراجعه کنید شانس شما خیلی بیشتره تا وقتی که دیگه کار از کار گذشته و علائم به صورت کاملا نمایان بروز پیدا کردن. جوری که در بسیاری از موارد اگر فرد زود به بیمارستان مراجعه کنه با یک دیالیز ساده و یک سری داروها میشه فرد رو برگردون به زندگی و نه کور بشه، حالا نه کلیه‌اش از کار بیفته و یا نه بمیره. حالا نکته مهم اینه که میخوام ببینیم علائمش چیه، علائم زودرس. ببینید به صورت کلی متانول برخلاف اتانول، اولا که رنگ و بوش هم که گفتم هیچ فرقی نداره، یعنی شما اصلا متوجه نمیشید دارید متانول میخورید یا اتانول، از رنگ و بو و از هیچ. زمانی که اما یه تفاوتی اینجا داره بعد از مصرف، متانول مستی میده ولی مستی دیررس میده. یعنی چی؟ یعنی شما اتانول رو زمانی که همون الکل میوه رو وقتی مصرف میکنید علائم مستی به سرعت نمایان میشه، یعنی فرد یک حالت سرخوشی بهش دست میده، گوشاش گرم میشه و متوجه میشه که داره از حالت طبیعی خارج میشه. متانول برخلاف اتانول یک مستی خیلی کمتر و دیررس داره. مثلا فرد 2-3 ساعت قبل مصرف کرده متانول رو ولی همچنان در حالت طبیعی خودشه، ولی بعد از 2-3 ساعت یک حالت مستی رو داره که همراه با سرگیجه هست و خیلی هم خفیفتر از مستی با اتانول هست. این یکی از آلارم ها و زنگ خطرهای مصرف متانول هست، ولی این حالت زود از بین میره، یعنی فرد مجدداً یک حالت عادی به خودش میگیره و متاسفانه خطرناک بودن متانول از همینجا شروع میشه، چرا که علائمی که میان به سمت فرد تأخیری هستن و دیررس هستن. یعنی فرد به عنوان مثال شب
متانول رو مصرف کرده، الکل تقلبی رو، میاد خونه، شبم میخوابه، صبح بلند میشه، میره سر کار، حتی وارد بازار میشه، کاراشو میکنه، حالت طبیعی هم داره. ولی در طول روز که داره حالا کارهای طبیعیشو میکنه، به صورت ناگهانی که واقعا علائم ناگهانی هستند، تاری دید، ضعف، سرگیجه و دلدرد شدید میاد سراغ فرد، جوری که فرد اصلا قابل تحمل نیست اون دلدردی که تجربه میکنه، اون سرگیجه‌ای که داره تجربه میکنه. و خیلی از افراد در این مواقع هست که به بیمارستان مراجعه میکنن. متاسفانه زمانی که این علائم در فرد شدید میشن و به بیمارستان مراجعه میکنن، در خیلی از موارد کار از کار گذشته و نهایت کاری که بیمارستان ممکنه بتونه برای شما بکنه اینه که علائم رو، حالا اون اتفاقی که بلایی که قرار سر فرد بیاد رو یک لول بیارتش پایین‌تر. مثلا اگر قرار بود بمیره فرد، دیگه کور میشه، یا اگر قرار بوده کور بشه، فرد کلیه‌اشو، کارکرد کلیه‌اشو از دست میده. ما چیزی که برامون مهم هست اینه که بتونیم این علائم رو قبل از اینکه به سراغ فرد بیان در خودمون شناسایی بکنیم و سریعتر خودمون رو به بیمارستان برسونیم. گفتیم که علائمی که به سراغ فرد میان و به صورت تأخیری تا 24 ساعت بعد این علائم میتونن به سراغ فرد بیان، شامل سرگیجه، دلدرد و تاری دید هست. اولین چیزی که ما میتونیم بهش پی ببریم قبل از اینکه چشمات تاری دید به سراغمون بیاد، فوتوفوبیا هست. یعنی فرد صبح که از خواب بلند میشه حالت نورگریزی داره، نور اذیتش میکنه، نور خورشید اذیتش میکنه، نور موبایل گوشیش اذیتش میکنه، چراغای خونه اذیتش میکنن. این یک آلارمه. فوتوفوبیا یکی از مهمترین آلارم‌های مسمومیت با متانوله. باید فرد سریعا به خودش شک بکنه و سریعا به بیمارستان مراجعه بکنه و این علامت رو به پزشک بگه که من فوتوفوبیا گرفتم، نورگریز شدم و دیشبم الکل مصرف کردم، نمیدونم، مشکوک شدم به اینکه متانول بوده باشه. مورد بعدی تعادل فرد هست. فرد یک مقداری از همون اول صبح که بلند میشه تعادل خودش رو نمیتونه به درستی حفظ بکنه. عدم تمرکز داره. وقتی داره به یک چیزی فکر میکنه ذهنش میپره و حتی یادش نمیاد داشته به چی فکر میکرده. این هم یکی از آلارم های مسمومیت با متانول هست. پس راه رفتن فرد دچار اختلال میشه به صورت نسبی، نمیتونه به صورت حالت عادی راه بره. ما در مصرف اتانول یا همون الکل میوه همچین چیزی رو نداریم که فردای مصرف بعد از کلی ساعت که گذشته تعادلش به هم بخوره. این یعنی متانول، این یعنی زنگ خطر. چیزی به عنوان فوتوفوبیا یا نورگریزی رو ما در اتانول نداریم. اینا همش مربوط به متانول هستن. این یک زنگ خطره. ما حواس پرتی رو داریم در مصرف اتانول در روز بعد، ولی اینکه فرد نتونه تمرکز کنه و ذهنش پرش بکنه، مدام پرش بکنه، در اتانول نداریم و این یعنی فرد متانول مصرف کرده، الکل چوب مصرف کرده. مورد بعدی دلدرد هست. فرد احساس ناخوشایندی در قسمت ابدومن و دل خودش داره، مخصوصاً در روده، در ابتدای روده که ما بهش میگیم 12، و همچنین در موارد بسیار زیادی هم سر معده و خود معده درد میگیره، ولی این درد خیلی خفیفه در ساعات اولیه صبح که فرد از خواب بلند میشه. متاسفانه اکثر افرادی که گرفتار مسمومیت با متانول میشن این علائم رو نادیده میگیرن، اصلا نمیدونن. اون نورگریزی رو باهاش کنار میاد، اون عدم تعادل رو میگه خب حالا دیشب الکل خوردم، یکم حالم خوب نیست، تمرکز ندارم،
به خودشون میگن حالا فس شدم، اصطلاحی هست که خودشون به کار میبرن، فس شدم و حالا یکم هم دلم درد میکنه دیشب حالا مثلا خیلی خوردم و اینا، مال الکل و اینا، و این علائم رو نادیده میگیرن، ادامه میدن، به بیمارستان مراجعه نمیکنن و متاسفانه وقتی که این علائم شدید شد و به صورت کامل شروع کردن به نمایان شدن، به بیمارستان مراجعه میکنن که در بسیاری از موارد دیگه کار از کار گذشته. این هم از علائم زودرس مسمومیت با متانول. علائم دیررسش هم که بهتون گفتم چیا هستن. خب دوستان، اگر این ویدیو رو دوست داشتید خواهش میکنم کانال من رو سابسکرایب کنید، ما رو دنبال کنید، از ویدیو حمایت کنید، لایک کنید و زنگوله رو هم فشار بدید که در صورت بارگذاری ویدیوی جدید نوتیفیکیشنش برای شما بیاد. در پایان آرزوی یک زندگی بدون مستی و الکل رو براتون دارم، مخصوصا در ایران. این سلامتی خیلی ارزشمنده دوستان. این سلامتی، شما اگه واقعا یک روز بیاید در بیمارستان و ببینید چه افرادی دارن زجه میزنن، تلاش میکنن که اون سلامتی که شما دارید و اصلا ازش غافل هستید رو به دست بیارن، قطعا بیشتر قدر سلامتیتون رو میدونید. هیچ چیز مهمتر از سلامتی نیست، هیچ چیز. الکی برای یه شب خوشگذرونی، یه شب مستی و نمیدونم خنده و اینا با جون و جوونی و بینایی و زندگی خودتون بازی نکنید. اینا همش زود گذره و سریع اون شب اصلا میره، اصلا یادتون نمیاد کی مست کردین، چه خوشی گذرونین. ولی اگه یه وقت خدای نکرده کور شدید یا اصلا مردید، جونتون رو از دست دارید، ببینید چه داغی رو دل پدر و مادر و عزیزانتون میذارید. خیلی ممنونم، سلامت باشین، خدا نگهدار شما.